بسم الله الرحمن الرحیم. شاگردان، محصلین و دوستان عزیز، امیدوار هستم که جور و صحتمند و سرحال باشید. در ویدیوی قبلی دوستا ما راجع به طرز کار بخاری موتر که امانا عبور مسیرهای مختلف و جهات مختلف هوا با استفاده از امو احرام بندی ها بود و تکمه ها که ما کدام موقعیت ها را انتخاب میکردیم، موقعیت سرد و گرم و جهتش تنظیم میکردیم که به کدام جهت هوا جریان کنه. راجع به ازی صحبت کردیم. خب دوستای عزیز، سیستم بخاری موتر هم مثل سایر قسمت های موتر شامل یک سلسله پرزجاتی است که در جریان کارکرد خود دچار عوارض تکنیکی میشه که بعضی از این عوارض ها امکانات ترمیمش هست، ما ترمیم میکنیم و بعد دیگهش هم بعضی دیگهش قابل ترمیم نیست که ما او را تعویض میکنیم. در این درس ما روی تشخیص عوارض تسخین موتر یا سیستم بخاری موتر صحبت میکنیم، چون قبلا دیگه شما پرزجات شناختین، طرز کار هر کدامش هم میفهمین و در کلم طرز کار سیستم بخاری موتر را به شما دوستا توضیح دادیم. و حالا ایره بفهمیم که کدام قسمت ها از این عارضه میکنه بیشتر و چگونه ما من حیث یک تکنیشین موتر تشخیص عوارض کنیم، که در ویدیوهای قبلی هم به شما دوستا ایره تذکر دادیم که اصلی وظیفه ما شما من حیث یک تکنیشین موتر امیست که ما عوارض تشخیص کرده بتانیم. زمانی که شما عوارض تشخیص کردین بسیار به سادگی و به راحتی میتونین که او را ترمیم کنین. خب، بررسی و تنظیم بخاری موتر. در ابتدا چند نکاتی است که شما اینها را باید در جریان کارکرد بخاری موتر در نظر بگیرین و بعدا میریم روی تشخیص عوارض. کوشش کنید که کیبل ها و اتصالات آن در محل کاملا محکم باشند. کیبل های برقی یا اتصالاتی در جاهایی که وصل میشه جریان برق، اینا را میشه چک و بررسی کنید که در جایشان درست قرار داشته باشند، محکم باشند. احرام ها نباید در محل دارای لقی باشند، بلکه باید به شکل آزاد بتوانند حد اکثر حرکت را داشته باشند. اما احرام هایی که ما به سمت راست و چپ یا حرکت میتیم، اینا را میشه چک کنید ببینید که درست حرکت کنند تا اینکه اون موقعیت ها و دریچه ها را بتونه باز و بسته کنه. تمام اتصالات گازبندی، کانال ها، نل ها و دریچه های دخولی هوا را چک کنید. تمام مسیرها، کانال ها، دریچه هایی که هوا جریان میکنه اونها را چک کنید ببینید اگر کدام قسمت لیکی داشته باشه لیکی ها از اونها را برطرف کنید و همچنان مسیر پاک نگهداری کنید. حتی شما میتونید که بعضی اوقات با استفاده از فشار هوا و کانال ها را دقیقاً پاکشون کنید که خوب پاک و صاف باشه تا هوای پاک داخل کابین موتر انتقال کنه. کارکرد وال حرارتی را با دیدن گردش آب در بخاری موتر امتحان کنید. یک وال حرارتی است که زمانی که آب در 80 درجه میرسه، وقتی که شما بخاری روشن میکنین اونمو وال اجازه میده که آب گرم به داخل رادیاتور بخاری موترتان انتقال کنه تا او هوا را گرم کرده بتانه. زمانی که آب گرم شد شما امو سویچ از زیر فشار دادین هوای گرمه یا توسط امو تکمه ها انتخاب کردین که یعنی آل هوای گرم به داخل کابین موتر بیاید. بعدا یک بار چک کنین ببینین از طریق پایپ ها که آیا آب گرم به داخل پایپ ها انتقال میکنه به داخل رادیاتور بخاری بیاید یا نه. اگر آب گرم می آمد پایپ گرم بود خونم وال حرارتی کار کرده باز است و در غیر از او اون وال حرارتی اگر بند باشه باز اجازه نمیده که آب گرم به داخل پایپ های بخاری به داخل پایپ های رادیاتور بخاری موتر انتقال کنه. کار کردن وال حرارتی را با دیدن گردش آب، که ببینید که آب اگر گردش میکرد چون از یک پایپ آب گرم به داخل رادیاتور بخاری میره از پایپ دیگه خارج میشه. اگر آب گردش میکرد خونه صحت است، جور است، و اگر آب گردش نمیکرد فهمین که او مشکل داره و او مسیر بند است.
با حرکت دادن کامل اهرم ها به طرف چپ و راست اندازه باز و بسته شدن دریچه های هوا را چک کنید. در صورت عوارض داشتن وال بخاری آن را تبدیل کنید. بازم مو اهرم ها و تکمه ها را گفتیم به طرف چپ راست حرکت بده و باز بسته از باز بودن و بسته بودنشان اطمینان حاصل کنه که دقیقاً باز بسته میشه و هوا میتونه که از یا عبور کنه. این نکاتی است که شما در جریانی که از بخاری موتر استفاده میکنین قبل از او باید اینا را یک بار چک کنید، امتحان کنید. خب تشخیص عوارض تسخین یعنی بخاری موتر. عوارض دائمی تسخین یعنی بخاری موتر لیکی آب و یا گرم نکردن هوای داخل کابین موتر است. عوارضی که خیلی هم معمول است یا لیکی میکنه، اون قسمت رادیاتوری که در پایین سویچ بورد موتر است او لیکی داشته میباشه و یا که اگر لیکی هم نداره هوای گرم به داخل کابین موتر نمیه. از این دو عوامل شما تشخیص کرده میتونین که سیستم بخاری موترتان خراب است. هوای گرم به داخل موتر انتقال نمیکنه یا اینکه هوای گرم انتقال میکنه. بعضی وقت شما میبینید لیکی داره. لیکی رادیاتور اگر لیکی داشته باشه قسمت پایین سیت دریور جایی که اون موقعیت کلج و اکسلراتور بریک است و قسمت ها تر می باشه زمانی که رادیاتور بخاری لیکی داشته باشه. و همچنان لیکی میتونه که از پایپ ها هم باشه که شما با چک کردن از یا میتونه که با چشم ببینی و تشخیص کنی را. خب اگر وال کنترل حرارت به صورت باز دائمی قرار گیرد هر دو نل آب بخاری باید گرم باشند تا عبور دوامدار آب بخاری را نشان بدهد. اگر همیشه اون وال حرارتی که در این قسمت از در حالت باز قرار داشته باشه هر دو پایپ ورودی و دخولی ورودی و خروجی هر دوش گرم می باشه. قسمی که شما در تصویر میبینین شماره 1 اینجا وال آب رادیاتور نشان میده که والی که قسمت آب گرم به داخل رادیاتور انتقال میکنه میآید. شماره 2 راد وال است، یعنی رادی است که شما انتخاب میکنین از قسمت سویچ بورد موتر که هوای گرم بیاید. شماره 3 مجرای دخولی آب است، یعنی قسمت مجرای نشان داده که آب به داخل رادیاتور انتقال میکنه. شماره 4 مجرای خروجی آب است، یکی مجرای دخولی بود یکی مجرای خروجی. شماره 4 مجرای چی است؟ مجرای خروجی آب است که از این قسمت آب خارج میشه. شماره 5 راد دریچه تسخین است، این یک قسمت راد است که راد شما وقتی که مو اهرم بندی رو فشار میدید توسط راد دریچه باز و بسته میشه دوستان. خب هرگاه رادیاتور بخاری موتر لیکی داشته باشد آن را ترمیم و یا تعویض نمایید. در صورتی که شما میبینین رادیاتور موتر بخاری موترتان لیکی داره و از کجا میفهمین دوستا؟ یکی که درست هوای گرم به داخل کابین انتقال نمیکنه و دیگه در اون قسمت پایین که بیشترین علائمش همونجا است که قسمت پایین پای دریور جایی که اکسلراتور و بریک و کلج است این قسمت همیشه نم داشته می باشه، قسم تر می باشه و شما بفهمی که این رادیاتور بخاری لیکی داره. این از محلش بیرون کنین. اگر اول قسمت لیکی از این قسمت های سر رادیاتور و قسمت پایین رادیاتور باشه او را شما میتونید که دوباره لیمکاری کنین ترمیم میشه. و اگر این قسمت عارضه‌اش زیادتر باشه یا از داخل این کانال ها کدامش پاره شده باشه که آب بیشتر جریان کنه و در صورت قابلیت ترمیم نداره شما رادیاتور تعویض کنین. و همچنان دوست عزیز شما میتونید که این سیستم تسخین که شامل رادیاتور است این را پاککاری کنید با استفاده از محلول، چون که به مرور زمان بعد از 1 سال 2 سال یا بیشتر وقتی که آب در داخل جریان پیدا میکنه شما میفهمید که آب خاصیت از این داره که منگ ایجاد منگ میکنه. وقتی که منگ گرفتگی داخل کانالا به وجود بیاد باز آب درست از کانالا جریان کردن نمیتونه. شما این را با محلول کاستیک سودا یا محلول دیگه که به خاطر از بین بردن منگ آب است داخل رادیاتور خوب شستشو و پاککاری کنید در صورتی که بند باشه. یکی از عوارض دیگه از این است که در صورتی که خود وایرها یعنی سیستم های برقی موتر عوارض داشته باشه اینا رو هم شما باید تشخیص کنید که او شامل فیوزش میشه، ریلی است، سویچ ازی است که ما در درس های قبلی
دوستان عزیز در سیستم ایر کندیشن موتور در بخش تشخیص عوارض ایر کندیشن در اونجا کاملا راجع به از این قسمت ها معلومات داده شده که شما چگونه فیوزه چک کنین، چگونه ریلی را با استفاده از مولتی متر چک کنین و همچنان چگونه شما سویچ در حالت های مختلف، حالت 1 و 2 و 3 با استفاده از چراغ لامپ یا مولتی متر چک کنین. اون قسمت هایش کاملا توضیح داده شده. اون مشابه است اون قسمی که شما برای سیستم ایر کندیشن چک میکنین، فیوز ریلی را و سویچ به مو شکل شما با سیستم بخاری محترم میتونین که آزمایش کنید، چک کنین. و همچنان در صورتی که لاین قطع باشه، ابتدا پشت سر لاین ها را توسط انبار جدا کنید و سپس لاین ها را به یکدیگر محکم کاری کنید. محل اتصال لاین ها را توسط رابر تیپ عایق بندی کنید. اگر یک قسمت از وایرها میبینید که قطع است، چون وقتی که وایر قطع باشه دیگه جریان برق بالای موتور پکه انتقال داده نمیتونه و به قسمت سویچ باشه یا از هر قسمت های دیگه باشه. شما اون قسمت آرزه دار جایی که قطع است رو پیدا کنید، دو سر سیما را توسط سیم لخت کن اونا را برهنه کنین یا قسمت های عایقشان دور کنین، سیما را که بعد خوب محکم کنین. بعد از این توسط عایق قسمی میبینید که پوش کرده ایراد دوباره اون قسمتش عایق بندی کنه که شما میتونید با استفاده از اسکاچ تیپ همون رابر تیپ سیاه و برنگای سرخ که بسیار عایق خوب دارن، توسط از وایره عایق بندی کنه که تا در آینده شارتی رخ نده. نگاه دوستا، شما چگونه کلید سویچ روشن کننده موتور پکه را در حالتهای دور پایین، دور متوسط و دور بلند چک میکنین؟ شما از بخش ایر کندیشن براتون توضیح دادم که چگونه است. این هم مشابه به موز دوستا، خیلی ساده است. اگر شما میخواهید که کلید سویچ روشن کننده بخاری و موتور پکه بخاری موتورتان چک کنین که در چند حالت این کار میکنه. یکی حالتی که بسیار آهسته تر هوا به داخل سیستم انتقال میکنه و یکی به حالت متوسط است که جریان هوا و یکی هم حالت که جریان هوا بیشتر انتقال میکنه. در سه حالت، چون این سویچ هم سه حالت داره. شما ببینید چگونه را شما چک میکنین تا از کارکرد موتور برقی پکه شما اطمینان پیدا کنید و ایره چک کنید که درست است یا نه. اینجا یک بطری است، از بطری جریان برق یک وایرش چون قطب منفی آرت است، قطب مثبت میاد به سویچ اشتعال است. شما سویچ اشتعال در مرحله آی جی قرار بدین. بعدا از این طریقی که وایر آمده میبینید از طریق یک فیوز 15 امپر جریان برق بالای موتور پکه بخاری آمده. بعد از این قسمت شما میبینید که مقاومت های مختلف در اینجا وجود داره که سه حالت داره. یک حالتش که سرعت پایین است، یکی سرعت متوسط است، یکی هم سرعت بالا است. یک لاین دیگه در قسمت آرت شده. شما میتونید که با استفاده از مولتی متر که یک وایرش آرت کنین، یکی را به قسمت های از وصل کنین و سویچ دور بتین. در یک حالت دو کانتکت وصل میشه و در یک حالت دیگه باز که تو میتونید را کمی بالا میبرینش دو کانتکت دیگه وصل میشه. در یک حالت هم یک حالت سیم هم دو کانتکت دیگه وصل میشه. شما میتونید که از صحت بودن کارکرد از این سه حالت اطمینان پیدا کنید و همچنان دوستا شما میتونید که این حالت ها را توسط یک بطری و وایرها چک کنین که این کانتکت ها در محله های مختلف قرار بدین و ایره قسمی که در اینجا نشان دادیم برق بر موتور پکه بدین. بعدا چک کنین در هر حالت که در یک حالت جریان برق کم بالای موتور میاد، آهسته تر حرکت میکنه، جریان هوایی کمتر انتقال میده. در حالت دوم کمی بیشتر، در حالت سوم کمی بیشتر از او که شما روش آزمایش کردن از زیرا در ویدیوهای قبلی دیدین و بسیار ساده است. شما با استفاده از یک بطری هم میتونید که چک کنین. خب دوستا، اگر موتور شما چک میکنید میبینید کار نمیکنه، موتور حرکت نداره، درست دور نمیخوره، حتما داخل از این مشکل وجود داره. اول خب وایرها را چک کردید جور است، فیوز دیدین جور است، ریلی کار میکنه، هیچ مشکلی وجود نداره در این قسمت ها. اما جریان برق بالای موتور انتقال نمیکنه. در سه حالت هم پوینت ها را شما چک کردین، دیدین که پوینت ها هم جور است. بازم جریان برق داخل موتور انتقال نمیکنه تا موتور دور بخوره. موتور را بازکاری کنین، ببینین در اولین بار فاصله برش ها را بررسی کنین که برش ها امروی کلکتور در حالت تماس قرار دارن یا نه. این قسمت ها را
چون اگر قسمت های برش ها زیاد خورده شده باشد داخل آشیانه قرار گرفتین، بین برش ها و کلکتور یک فاصله ایجاد میشه و این برش ها نمیتونن که جریان برق به کلکتور آرمیچر انتقال بدن. بنابراین جریان برق تا قسمت برش ها میایه و از به کلکتور آرمیچر انتقال نمیکنه. اینا را یک بار چک کنین ببینین اگر برش ها از 1/3 خورده شده باشد تعویضشان کنین. چگونه تعویض میکنین؟ در صورتی که برش ها کوتاه شده باشند با وسیله کاوه برش کهنه را جدا و برش جدید را در محل لیم کنید. اگر شما میبینید که برش ها زیاد خورده شدین، دیگر حالت اتصالشان با سطح کلکتور قطع شده، شما میتونید با استفاده از یک کاوه برقی برش هایی که کهنه است اونها را جدا کنید و برش های جدید بیارین، جاگزینش بسازین و دوباره در جایش قرار بدین. آرمیچر از نظر فعال بودن سیمپیچی و نداشتن سوختگی کلکتور کنترل و بررسی کنید. در صورت سوختن سیمپیچ آرمیچر را تبدیل کنید. سوختگی و هر گونه عایق جزئی کلکتور را با کاغذ ریگمال برطرف کنید. شما میتونید که بعد از اینکه زغال‌های برش‌ها را کنترل کردین، چک کردین، خود آرمیچر از جایش بیرون کنین. آرمیچر از دو حالت بررسی کنید. یکی ببینید که سیمپیچ‌های داخل آرمیچر قطع شدگی داشته نباشه، با استفاده از مولتی متر میتونید چک کنین، مقاومت انتخاب کنین و با استفاده از وایرهایش که یکی به سطح کلکتورها قسمتی که لاین ها لیم شده یک لاین به یکی به دیگه بگیرین. اگر مقاومت نشان میداد جور، اگر نشان نمیداد به این شکل کلش چک کنین، سیمپیچ‌های داخل قطع است. که در این صورت آرمیچر قابل ترمیم نیست، تعویضش کنین. اگر شما میبینید روی سطح کلکتور از یعنی قسمت کلکتور است چرکه وجود داره یا کم کم برادرکا از قسمت کلکتورهای قسمت‌های جریهای از این پت شده، شما یا سوختگی بسیار کمی را میبینین، شما میتونید با استفاده از یک ریگمال صفری آهسته آهسته بسیار آرام این قسمت کلکتورها را با ریگمال پاککاری کنین. بعد از او توسط فشار هوا بتش که از داخل اینمی کلکتورها جریهای از این کاملا براده ها دور شود و به این شکل شما میتونید که این را چی کنین؟ ترمیم کنین یا توسط یک تیغه های نوکتیز آهسته آهسته داخل جریهای از این پاک کنین. این قسمت این جریهای کلکتور است نشان داده شده، دیدید این قسمت ها باید صاف باشن. اگر اینا بینشون براده ها باشه باعث شارتی میشه و اگر اینا باعث کار کردن زیاد چرکه داخلشون گرفته شده باشه بازم عایق میشن که و دیگه روی سطح کلکتور عایق میشه، جریان برق درست از برش‌های زغال ها انتقال داده نمیتونه. شما میتونید که با استفاده از یک ریگمال قسمت ها را پاککاری کنین و دوباره آرمیچر را در جایش قرار بدین. خب دوستای عزیز، این بود روش تشخیص عوارض سیستم تسخین یا بخاری موتر که بیشتر عوارض در قسمت پایپ هاست که لیکی داشته باشند یا رادیاتور بخاری است که اون لیکی میکنه و چگونه ترمیم کنه و قسمت های برقیش که اون وایر ها هستند و موتور پکه رادیاتور بخاری است و شما میتونید که با این روش تشخیص عوارض کنین و اگر قابلیت ترمیم داشت ترمیم و اگر قابل ترمیم نبود چی کنین؟ پرزجات تعویض کنین و دوباره در جایشان محکم کاری کنین. دوستای عزیز، امیدوار هستم که شما دوستا با دیدن این ویدیوهای آموزشی که در مضامین مختلف توسط همکاران ما و چند مضمونی را که ما به شما دوستا ارائه کردیم توانایی کارکرد هرچی بهتر و خوبتر در بخش‌های مختلف در سیستم‌های مختلف موتر پیدا کرده باشین و بتانین با استفاده از این ویدیوها شما سیستم‌های مختلف موتر تشخیص عوارض کنین و ترمیم کرده بتانین. با امید موفقیت‌های هرچی بهتر و خوبتر شما دوستای عزیز. الله حافظ و نگهدارتان. الله حافظ.